سلام هستی دستان جان. درختم هلا با تو. جانم اصیل آدمی. بسیار معذرت میخوایم باش که میگه وقت آزان است می آزان خلاص شوه آزان.
مسیح دستان جان. رقم انا با تو جانم مسیح آنوی. بسیار معذرت میخوایم باش که میگه وقت آزان است، آزان خلاص شوه. آزان است ولی حالا نشم.